سلام بچه‌ها، من پیمانم. اینجا کانال الاغ پرنده است. چت جی پی تی رو شاید اسمش رو شنیده باشید. یه رباتیه که در واقع چت باتیه که باهات حرف میزنه و خب خیلی هوشمنده. از طرف شرکت اوپن ای آی معروف ساخته شده و من گفتم خب بذار ببینم راجع به داستان‌های 2 چطوری میتونم از این استفاده بکنم. حالا اینکه من چطوری داستانی که الان قراره ببینید و با این ساختم و چه تغییراتی روش دادم و چی ازش پرسیدم و چطوری استفاده کردم یه خورده پیچیده است و طولانی، الان بهش کاری نداریم، ولی خب ویدیو رو ببینید و ببینید که چی شده دیگه. حالا نظرتون رو حتما بهم بگید. و اینکه این عکسایی که تو ویدیو میبینید تقریبا 90-95% از اونم ربات هوشمند میدجورنی استفاده شده که بهش متن میدی بهت عکس میده. اینا رو خودم هم ساختم. تو ویدیو دورنجر هم گفتم که قضیه چیه و اینکه این دفعه اشتراکش رو خریدم و تقریبا کلی صرف این ویدیو کردم. بریم ببینیم ویدیو رو. خیلی ویدیو پرزحمت و میخوره متفاوت عجیبی، حالا ببینید متوجه میشید. و اینکه حتما کامنت بذارید که واقعا چجوری خوشتون میاد، به نظرتون مصنوعیه، براتون سوال هست که این چطوری ساخته شده، از این چت جی پی تی چطوری استفاده کردم و اینا. اگه همچین سوالایی دارید زیاد باشه حتما یه ویدیو هم راجع به این که اصلا من چجوری این ویدیو رو ساختم شاید براتون گذاشتم. مرسی فعلا. و اینکه بچه‌ها میدونم خیلی‌ها تو سوال می‌کنید این چت جی پی تی نمیشه از ایران استفاده کرد، همش میگه سرورها شلوغه و باید ثبت نام کنید. ثبت نام هم که بخوای بکنید شماره خارج میخواد از ایران، اصلا ایران روسیه و اینا رو اصلا قبول نمیکنه. به خاطر همین نمیتونید اینجوری استفاده کنید، بعد یه شماره خارجی داشته باشید که بهش برید. وقتی صحبت از جادو و جادوگری باشه پای 2 اسم وسط میاد: اینووکر و روبیک. 2 اسطوره جادوگری که آوازه قدرتشون تو همه سرزمین ها پیچیده. ماجرای نبرد روبیک با یکی از بزرگترین گروه های جادوگری و شکست دادنشون که باعث شد لقب گرند میگس رو بگیره رو کمتر کسی نشنیده. خیلیا میگن روبیک حتی از تمام قدرتش هم استفاده نمیکنه و نبردهای جادوییش بیشتر براش حکم سرگرمی داره تا یه چالش واقعی. روبیک فرزند آقانیم افسانه‌ایه. البته گمانه هایم زده میشه مبنی بر انسان نبودن روبیک. شایعه ها میگن روبیک ساخته دست آقانیمه، نه فرزند بیولوژیکیش. اون طرف اما اینووکر که القاب زیادی مثل آرسنال میگس داره اصلاً بهشون اهمیتی نمیده. اون توانایی هاش رو توی میدون نبرد بارها به همه ثابت کرده. در واقع اینووکر بیشترین تعداد جادو رو کشف و اجرا کرده. گفته شده اینووکر از ابتدای تاریخ بشر حضور داره و موفق شده با جادوی طول عمر تمام این سالها رو زنده بمونه و پیر نشه. و این حقیقت که هنوز توی این سالها زنده است، یعنی توی هیچ نبردی هم شکست نخورده. اما خب یه سوال بزرگ بی جواب باقی میمونه: کدومشون جادوگر بهتریه؟ اینووکر یا روبیک؟ تو میدون نبرد کدومشون موفق میشه اون یکی رو شکست بده؟ این سوالی بود که برای پیدا کردن جوابش فقط یه راه وجود داشت، اونم دوئل و نبرد تک به تک اونا بود. اما خب این وسط یه مانع خیلی بزرگ وجود داشت. هیچ کدوم از 2 طرف انگیزه‌ای برای انجام همچین دوئلی نداشتن. اینووکر مغرور و خود بزرگبین اصلا روبیک رو آدم حساب نمی‌کرد و به شنیده ها و شایعات کوچکترین اهمیتی نمیداد. برای چی باید اصلا به خودش زحمت میداد؟ از اون طرف روبیک بیخیالتر و خوشگذرونتر از اونی بود که بخواد به دنبال دوئل جادویی بره و ثابت کنه که بهترین جادوگر جهانه. ظاهراً روبیک فقط دنبال سرگرمی بود. این روند برای سالها ادامه پیدا کرد و اینووکر و روبیک هرگز همدیگر رو ملاقات نکردند تا اینکه به لطف اشتباه بزرگ دمنیک والاک پیر این اتفاق افتاد. والاک کتابدار که سالها به دنبال جادوهای احضار دیمن ها بود، توی یکی از آزمایش ها و تلاشاش برای احضار گالم دست آموزش باعث شده بود دروازه جهنم باز بشه و ترور برید مخوف به دنیای مادی پا بذاره. حتی قبل از این اتفاق هم آوازه ترور برید جهنمی به زمین رسیده بود و مردم در موردش داستان‌ها گفته بودن و حالا که تونسته بود به زمین بیاد کل موجوداتش در خطر نابودی بودن. والاک سعی کرده بود با گالمش جلوی ترور بلید رو بگیره اما بیفایده بود. حالا دیمن خوفناک در حال آماده شدن برای تخریب جهان بود.
خبر به گوش همه سرزمین ها رسید. مردم عاجزانه از جادوگرها و هر کسی که قدرتی داشت درخواست کمک کردن، اما در نهایت فقط 2 نفر پا پیش گذاشتن، اینووکر و روبیک. حالا که دنیا رو به نابودی بود، اینووکر نمیتونست بیکار بشینه و به سمت مقر تروربلید حرکت کرد. از اون طرفم روبیک که کنجکاو شده بود چند تا جادوی جهنمی یاد بگیره، یا بهتر بگم بدزده، نتونست جلوی خودش رو بگیره و اونم به سمت تروربلید رفت. روبیک و اینووکر همدیگر رو ملاقات کردن، اما توی یه جبهه. اونا دشمن مشترک تروربلید جهنمی بودن. نبرد شروع شد و هر سه شروع کردن به زدن ضربات مهلک و جادویی، تا اینکه وقتی نبرد به اوج خودش رسید، اینووکر فریاد زد Galaron's Abyssal Carnisphere. و ناگهان شهاب سنگ عظیمی روی سر تروربلید فرود اومد. ضربه مهلک بود و تروربلید غرق آتیش شد، اما کافی نبود که ناگهان روبیک جادوی اینووکر رو تکرار کرد، اما 3 برابر قوی تر. روبیک همزمان 3 تا شهاب سنگ روی سر تروربلید نازل کرد. تروربلید با جادوی دوم با فریاد خشم ناگهان ناپدید شد و اینووکر و روبیک خسته باقی موندن. اینووکر صحنه‌ای رو که دیده بود باور نمی‌کرد. اجرای جادوی شهاب سنگ انقدر سخت بود که حتی از اینووکر هم انرژی بسیار زیادی می‌گرفت، اما روبیک نه یه دونه بلکه همزمان 3 تا شهاب سنگ ظاهر کرده بود. برای اولین بار در طول سالهای بیشمار عمرش اینووکر گیج شده بود. چطور همچین چیزی ممکن بود؟ با همه اینا توی ذهنش به سمت روبیک حرکت کرد و با آشفتگی و داد و فریاد به روبیک گفت چطور جرأت کردی جادوی من رو بدزدی و با چه کلک شیطانی تونستی 3 برابرش کنی؟ روبیک که هنوز به سختی نفس میکشید و جادوی شهاب سنگ 3گانه واقعا خستش کرده بود، اما حس شوخ طبعیش رو از دست نداد. گفت I am no thief. I merely borrow. من دزد نیستم، صرفاً قرض میگیرم. اینووکر از جواب روبیک جا خورد، اما روبیک ادامه داد توی این چند دقیقه نبرد بیشتر از 5-6 تا جادو زدی، واقعا شگفت انگیزه. بهت یه پیشنهاد میدم، اگه با من دوئل کنی و برنده بشی بهت راز شهاب سنگ 3گانه رو میگم. روبیک اینو گفت و امیدوار بود اینووکر قبول کنه، چون با چیزی که الان دیده بود دوئل با اینووکر قطعا سرگرمش میکرد. اینووکر با کمی تحمل در نهایت قبول کرد، اما از اونجایی که هر دو خیلی خسته بودن قرار نبرد رو برای روز آینده و تو مکان مشخص گذاشتن، توی جنگل یاماراسکاو. زمانش رسیده بود، بالاخره مشخص میشد که بهترین جادوگر دوران کیه. هر دو باید آماده نبرد میشدن. روبیک که جادوهای اینووکر رو دیده بود به سمت صندوقچه ابزارش رفت و یه سری خرت و پرت ریخت توی کوله پشتی و آماده کرد برای بردن. از اون طرف اینووکر با چند تا جادوی التیام بخش زخم‌هاشو درمان کرد و بعد به فکر فرو رفت چطور میتونست کسی رو که با این سرعت هر جادویی ببینه رو تکرار میکنه شکست داد. باید یه راه حلی پیدا میکرد، نیاز به این نقشه داشت. روز نبرد فرا رسید و هر دوی اونها تو جنگل کهن یاماراسکاو حاضر شدن و نبرد شروع شد. روبیک همون ابتدا دست کرد تو کوله پشتیش و یه شمشیر بنفش درآورد و توی یه چشم هم زدن ناپدید شد. اینووکر که کمی تعجب کرده بود به حالت دفاعی رفت، اما چند لحظه بعد روبیک با خنده دوباره ظاهر شد. بلافاصله اینووکر فریاد زد Sadron's protected Frisson. و جادوی کولد اسنپش رو روی روبیک اجرا کرد. اما قبل از اینکه جادو به روبیک برسه یه حاله نورانی که دورش رو فرا گرفته بود مانع از برخورد جادو شد. اینووکر کمی گیج شد اما درنگ نکرد و تنها جادویی که جلوی روبیک در برابر تروربلید استفاده نکرده بود و رو کرد. فریاد زد Endolium's malevolent perturbation. بلافاصله یک بوی الکتریکی بنفش شروع کرد به بزرگ شدن و در نزدیکی روبیک منفجر شد. روبیک پودر شد و به هوا رفت، اما چند لحظه بعد دوباره ظاهر شد. اینووکر که این دفعه جا خورده بود سریعا متوجه قضیه شد. این جادوی ایلوژن تروربلید بود که روبیک توی نبرد دزدیده بود و موقعی که غیب شده بود به جای خود اصلیش تصویر ساختگیشو فرستاده بود. حالا اینووکر برگ برنده‌شو هم از دست داد. بقیه جادوهاشو روبیک میشناخت. آیا موفق میشد روبیکو شکست بده؟
تو همین چند لحظه برد و حیرت اینوکر، روبیک موفق شد جادوی EMP اینوکر رو بسازه و به سمت خودش برگردونه. اما اینوکر فرصت فرار کردن داشت و زخمی نشد. برای حمله بعدی اینوکر فریاد زد Claws of Tornaris. و به سرعت یک گردباد سهمگین ساخته شد و به سمت روبیک رفت. روبیک به سرعت یک خنجر آبی کوچیک از کولش برداشت و توی یه چشم به هم زدن غیب شد و بلافاصله چند متر اونورتر ظاهر شد. اما همین که خواست جادو رو به سمت خودش برگردونه و تکرارش کنه، اینوکر ناپدید شده بود. این دفعه اینوکر یه قدم جلوتر بود و قبل از واکنش روبیک خودش رو غیب کرده. روبیک که متوجه جادوی اینوکر شده بود، سریعا یک کیسه از جیبش در آورد و محتویاتش رو تو هوا پخش کرد. گرد و خاک جادویی تو هوا پخش شد و به این صورت تونست اینوکر رو ببینه. اما قبل اینکه بتونه حمله‌ش رو شروع کنه، اینوکر فریاد زد Quas quas exhort. یعنی شروع کرد به یخ زدن و بالا اومدن و تشکیل یه دیوار یخی. دیوار یخی داشت روبیک رو فرا میگرفت و بی حرکتش میکرد. اما روبیک قبل اینکه از کار بیفته به سرعت جادوی اینوکر رو روی خودش اجرا کرد. چند لحظه گذشت و حالا هر دوی اونها توی دیوارهای یخی گیر افتاده بودن. روبیک با خودش گفت مشکلی نیست، صبر میکنیم تا اثر جادوی هر دومون از بین بره. اما اینوکر مغرور و البته باهوش برای این لحظه برنامه ریخته بود. اینوکر قبل از گرفتاری کامل توی یخ فریاد زده بود Harlex incantation of incineration. و چند لحظه بعد که هر دو گیر افتاده بودن، یه اشعه پرقدرت از آسمون روی سر اینوکر نازل شد و تمام یخ‌های دور و برش رو آب کرد. اینوکر که آزاد شده بود درنگ نکرد و به سرعت فریاد زد Bulefant's Oriel incapacitator. و ناگهان انفجار صوتی عظیمی نقشه اینوکر عملی شده بود. تونسته بود دست روبیک رو بخونه و غافلگیرش کنه. اینوکر سالم و سرحال و روبیک خسته و زخمی یه گوشه افتاده بود. چند لحظه بعد اینوکر با لبخند رضایت به سمت روبیک رفت. اما به جای تمام کردن کارش دستش رو به سمت روبیک دراز کرد و گفت دلیلی نمیبینم دنیا رو از جادوگری با این مهارت محروم کنم. میذارم زنده بمونی. حالا راز شهاب سنگ سگانه رو بهم بگو. روبیک زخمی و درمونده شروع کرد به خندیدن. قبل از اینکه اینوکر بتونه واکنشی نشون بده، روبیک عصاشو گرفت و ناگهان دنیا برای اینوکر تیره و تار شد. تمام زخم‌های روبیک شفا گرفت و سر پا ایستاد. به جاش انگار تمام خستگی و زخم‌هاش به اینوکر منتقل شده بود. روبیک به خندیدنش ادامه داد و گفت فکر کردی برای چی تا الان سعید و سالم موندی؟ کار من بود. باید سالم میموندی و منو زخمی میکردی تا این جادوی عجیب غریب ترور بلید رو روت اجرا کنم. اینوکر شکست خورده. برای بار اول در طول میلیون‌ها سال زندگیش توی دوئل جادوگری مغلوب شده. قطعاً این بدترین حس دنیا بود. روبیک قبل اینکه اینوکر رو ترک کنه بهش گفت نبرد فوق‌العاده‌ای بود. مطمئن نیستم بدون وسایل و کمک‌های شاپکیپرم میتونستم برنده شم. راز شهاب سنگ سگانه رو بهت میگم، اما باید به خاطرش غرورتو کنار بذاری. اینا رو گفت و با یه ورق کاغذ که به سمت اینوکر پرتاب کرد ناپدید شد. ورق کاغذ یه آدرس بود. آدرس یه مغازه قدیمی. روز بعد اینوکر به مغازه رفت و شاپکیپر عجیب و غریب ملاقات کرد. You found me. شاپکیپر بهش توضیح داد که شیئی که دستور ساختش از آقانیم بزرگ به جا مونده باعث میشه بعضی جادوهای افراد تقویت بشن و برای تو شهاب سنگ سگانته. در ادامه شاپکیپر انواع محصولات جادویی رو به اینوکر معرفی کرد. شمشیر ساده برای غیب شدن، خنجر چشمک برای جابجایی سریع و کلی وسایل دیگه. اینوکر یادش اومد که بارها از جادوگرهای مختلف اسم این فروشگاه رو شنیده بود، اما غرورش اجازه نداده بود که از وسایل و ابزار جادویی استفاده کنه. تمام این سالها باور داشت قدرتی بالاتر از جادوی خودش وجود نداره، اما حالا ماجرا عوض شده بود. اینوکر شکست خورده. در نهایت اینوکر با یک کیسه پر از وسایل جادویی شاپکیپر از مغازه بیرون اومد و راهی برجش شد. اون برای ما این سوالو باقی گذاشت. روبیک اینوکر رو مغلوب کرده بود، اما حالا اگه اینوکر هم مجهز به وسایل جادویی باشه چی؟ بازم روبیک برنده میشه یا این دفعه اینوکر دست بالا رو داشت؟